رب عالي بحق عالي اشف صدر عالي بظهور الحجة. يا رب فاطمة بحق فاطمة اشف ضلع فاطمة بظهور الحجة. بخت باز آید از آن در که یکی چون تو درآید، روی زیبای تو دیدن در دولت بگشاید. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک را، تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. بی ظرافت که تو داری همه دلها بفریبی، لطافت که تو داری همه غمها به صداید. چشم عاشق نتوان دوخت که معشوق نبیند، نای بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. نیشکر با همه شیرین اگر لب بگشایی،